اندن. امروز کمیسیون امنیت ملی مجلس در ایران از وزیر اطلاعات درباره یک رسوایی پرسجو کرد. موضوع بحث پرونده افرادی که متهم به قتل کارشناسان اتمی ایران بودند. دقیقاً یک ماه پیش بی بی سی فارسی با مازیار ابراهیمی صحبت کرد، فردی که وادار شده بود در برابر دوربین تلویزیون ایران به ترور، جاسوسی و خیانت اعتراف کند. آن هم ترور کارشناسانی هسته‌ای که در خدمت پروژه‌ای محرمانه و حساس بودند. مصاحبه بی بی سی باعث فشارهای زیادی به وزارت اطلاعات ایران شد. حالا وزیر اطلاعات ایران میگوید که شمار افرادی مثل مازیار ابراهیمی 53 نفر بوده و با آنها میلیاردها تومان خسارت پرداخت شده. به گفته محمود صادقی نماینده مجلس که پیگیر این ماجراست، این توضیحات کمیسیون امنیت ملی مجلس ایران را قانع نکرده. آیا این همه ماجراست؟ بیشتر در این باره حرف میزنیم. اول چند تا از پیام‌های محمود صادقی رو میبینیم که در صفحه توییتر خودش منتشر کرده و از جلسه با وزیر اطلاعات گفته. وزیر واجا درباره این سوال که آیا اعترافات متهمان ترورهای هسته‌ای در اثر شکنجه بوده و چه برخوردی با ماموران خاطی شده توضیح روشنی نداد، اما تاکید کرد که از زمان تصدی واجا از طریق آموزش و بازرسی و نظارت دقیق‌تر رویه‌ها اصلاح شده و با برخی از ماموران خاطی برخورد شده است. طبق گفته وزیر واجا در کمیسیون امنیت ملی، عامل ترور شهید مسعود علی محمدی مجید جمالی فشی بوده و ارتکاب ترور توسط او محرز و به همین دلیل او محکوم به اعدام شده و حکم اعدام او اجرا شده است. بنابر اظهار علوی، کارشناسان واجا درباره دخالت متهمان در ترورها اختلاف داشتند که پس از بررسی کارشناسی معاون حفاظت واجا، عدم انتصاب اتهام به آنها محرز شده است. به گفته او متهمان 53 نفر بودند و پس از احراز بیگناهی آنها 4 میلیارد تومان بابت جبران خسارت به آنها پرداخت شده است. خبرنگار ما ژیار گل اینجا در استودیو با ماست. موضوع دقیقاً یک ماه پیش با گزارش ژیار برملا شد. چه خبرهای تازه از نشست کمیسیون امنیت ملی مجلس ایران با وزیر اطلاعات منتشر شد؟ ببین، این نشست در حقیقت به دنبال پخش گزارش، یعنی حدود یک ماه پیش، سوالات محمود صادقی و چند نماینده دیگر بود. امروز وزیر اطلاعات به کمیسیون امنیت ملی رفت، به سوالات جواب داده. ما اطلاعاتی که گرفتیم میشه گفت بیشتر از طرف توییت های یک رشته توییتی بوده که آقای صادقی کرده. اولا گفته این افراد 53 نفر بودن و حدود 4 میلیارد تومان به اونها خسارت پرداخت شده وقتی که محرز شده این افراد بیگناه بودند. در ارتباط با شکنجه این افراد آقای صادقی گفته جواب روشنی نداده وزیر اطلاعات، آیا شکنجه شدن یا نشدن، اما گفته بعد از اینکه ایشون وزارت رو تحویل گرفته آموزش و نظارت‌های دقیق‌تری رو اونجا اجرا کرده. این در حالی است که محمد ابراهیم رضایی عضو کمیسیون امنیت ملی به ایسنا گفته که نه، به مثلا مازیار ابراهیمی و این افراد هیچ بی حرمتی نشده، شکنجه نشدن، و ایشون گفته این یک روال عادیه که بعد از همچین ترورهای افرادی رو دستگیر بکنن و بعدن وقتی مشخص میشه اونا رو آزاد بکنن. اما ایشون فراموش کرده بگه این افراد آورده شدن، در تلویزیون اعتراف کردن، رفتن اسرائیل آموزش دیدن و برگشتن دانشمندای اتمی رو کشتن و ظاهرا گفته فردی تنبیه نشده. و در این صحبت ها ما چیزی که متوجه شدیم، هیچ اشاره ای به تنبیه عاملان یا آمران این اعترافات ساختگی نشده. از طرف دیگه هم درباره جمالی فشی هم به پرونده ایشون اشاره شده. آقای صادقی میگه وزیر اطلاعات گفته ایشون گناهکار بوده، مجرم بوده و در ترور دکتر مسعود علی محمدی که دانشمندان هسته‌ای دست داشته. باز هم سوالات زیادی هست، اگه ایشون واقعا دست داشته چرا باید یک پاسپورت جعلی اسرائیلی رو بیارن در یک برنامه تلویزیونی پخش بکنن تا گناه او رو ثابت کنن؟ به مجید جمالی فشی اشاره کردی، فردی که در تلویزیون اعتراف کرد و بعد گفته شد که به دلیل دست داشتن در قتل به اصطلاح دانشمندان هسته‌ای اعدام شده. از مجموع حرفایی که در این زمینه مطرحه، مباحثی که در جامعه و در رسانه ها مطرح شده، میشه احتمال داد که تحقیق و تفحصی صورت بگیره و پرسجویی بشه؟ ببین، سوالات، جوابهایی که امروز داده شده به باور من سوالای بیشتری رو مطرح کرده درباره اصلا خود این جلسه، واقعیت چی بوده. هیچ اشاره‌ای به تنبیه افراد، به آمران و عاملان این موضوع نشده. درباره تحقیق و تفحص هیچ
اشاره ای نشده. در حقیقت میشه گفت صحبت اکثر مقامات دولتی در ظرف یک ماه گذشته بیشتر درباره حفظ آبروی نظام بوده تا اجرای عدالت. در مورد این پرونده کار کردی، با جوانب مختلفی سعی کردی که صحبت بکنی. اعدادی داده شده، 4 میلیارد تومان گویا غرامت پرداخت شده، تعداد افرادی که از اونها نام برده شده. این اعدادی که داده شده، این فکت هایی که اصطلاحاً ارائه شده، تا چه اندازه با یافته های ما همخونی داره؟ ببین، من با تعدادی از افرادی که گفتن 107 نفر بودن، اینجا میگن 53 نفر بودن، با افرادی که من تونستم صحبت کنن و جرأت داشتن مستقیم یا غیر مستقیم به ما بگن، اونا گفتن چند میلیون تومانی به اونا خسارت داده شده. دقیقا ما نمیدونستیم، اما درباره مازیار ابراهیمی میدونیم که او به او 215 میلیون تومان خسارت داده شده بود، به خاطر اینکه بالاخره مازیار بسیار پیگیر این موضوع بوده. ممنونم از همکارم ژیار گل. و ما گفتگوی داریم با مازیار ابراهیمی، کسی که زمانی به ترور دانشمندان هسته ایران متهم بود که از فرانکفورت آلمان با ماست، و همینطور شیرین عبادی، حقوقدان و برنده جایزه صلح نوبل. اول بذارید که من از آقای ابراهیمی بپرسم، از شما دلجویی شده، اونطور که وزیر اطلاعات و مقامهای حکومتی میگن عذرخواهی کردند، غرامت دادن، چرا راضی نشدید؟ ببینید، عرض ادب و سلام دارم خدمتتون. ببینید، دلجویی که میفرمایند، همچین اتفاقی نیفتاد، چیزی به نام دلجویی انجام نشد. حالا اینا خیلی اصرار دارن بگن دلجویی شده، نه، همچین اتفاقی نیفتاد. و غرامتی هم که دادن غرامت زورکی بود، یعنی یه چیزی بود که باید بگیری. شما حساب کنید، من این عرض کنم خدمتون، این سندی که من گذاشتم مربوط به آزاد شدن سندهای ما، وثیقه‌های ما بود، ملاحظه بفرمایید ببینید کی آزاد شده و من کی خسارت گرفتم. صحیح. به زور مجبور کردن برای بستن شکایتی که من علیه وزارت اطلاعات در دادسرای نظامی کرده بودم، به زور مجبور کردن که من اون خسارت رو بگیرم، وگرنه بابک باید برگرده ایران و سندهای شما به اجرا گذاشته بشه. از طرف هم یکی از نمایندهای مجلس از قول وزیر اطلاعات گفته که هیچ شکنجه‌ای در کار نبوده. یک دروغ فوق العاده وحشتناک و بزرگه. اگه من دروغ میگم، هیچ ایرادی نداره، ما بالای 100 نفر بودیم، این آدما رو اجازه بدم بیان صحبت کن. اگه من دروغ میگم، ببینیم 107 نفر آدم دروغ میگن. اگه من دروغ میگم، بعدش هم باز میتونن هر نوع آزمایش پزشکی هم میتونه اینو ثابت کنه که چه اتفاقی افتاده. من هنوز عکسای شکستگی های پام، دستم، اینا رو همه رو دارم. بسیار خوب. خانم عبادی، وزیر اطلاعات ایران گفته که این اتفاقات در دوران او نیفتاده، در حکومت قبلی افتاده. اصلا چه کسی باید پاسخگو باشه الان؟ اجازه بدید در ابتدا بگم که متاسفانه قانون‌گریزی در نهادهای امنیتی و وزارت اطلاعات که جزء نهاد هاست از نظر من، یک شیوه متداول بوده و به هیچ وجه منحصر به این پرونده و یا زمان وزارت خاصی نبوده. این شیوه قانون‌گریزی و رفتار خلاف قانون حتی در حال حاضر هم، در زمان وزارت وزیر فعلی هم اتفاق افتاده و هدف از عنوان کردن مسئله آقای ابراهیمی علاوه بر جبران خسارت، مسئله مهمترش این است که این شیوه ها تمام بشود. تا کی میخوان اینا با ارعاب و شکنجه پرونده های دروغین ایجاد بکنن؟ مسئله یک وزیر و چند وزیر نیست. این شیوه متاسفانه از ابتدا وجود داشته و تا الان هم اطمینان خاطر به شما بدم که ادامه داره. خب خانم عبادی، شما حقوقدان هستید، من از شما از منظر حقوقی پرسشم این بود که وزیر فعلی میگه در دوره من این اتفاق نیفتاده، وزیر قبلی هم که در این زمینه صحبتی نکرده، مسئولیت حقوقی و قانونی آنچه که اتفاق افتاده و خودشون هم قبول دارن که اتفاق افتاده بر عهده کیه؟ در مورد آقای ابراهیمی مسلماً اتفاقی که افتاده
علاوه بر جنبه سیاسی و به قول مسئولین آبروی نظام، مسئله یک جرمی است که اتفاق افتاده و میبایستی وزیر سابق و مسئولین به عنوان مجرم تحت تعقیب قرار بگیرند. بسیار خوب. اما این رافع مسئولیت وزیر فعلی هم نیستی را که در زمان وزارت فعلی ایشان هم آقای ابراهیمی و تعدادی دیگر در زندان بودند، یعنی ایشون هم مسئول بودند که رسیدگی کنند. بله آقای ابراهیمی، بعضی از مقام ها در ایران از جمله سخنگوی قوه قضاییه گفتند که شما میتونستید شکایت کنید، شما خب شکایت کردید، چقدر به این شکایت شما رسیدگی شد؟ پاسخی که به شکایت شما داده شد چی بوده؟ پاسخی که داده شد، فایل های صوتیش هست که فقط اصراره که برو پرونده رو ببند، همین. بسیار هیچ پاسخی به من نداد. در خارج از ایران هم شما شکایت کردید؟ هنوز ندارم، آماده میکنم، لایه هاش آماده شده، دارم پیگیری میکنم وضعیت. خانم عبادی، چقدر این موضوع در خارج از ایران قابل پیگیریه؟ دادگاهی، مرجعی وجود داره که آقای ابراهیمی بتونن یا افرادی مثل ایشون به اون مراجعه بکنند؟ بله، با توجه به اینکه آقای ابراهیمی در آلمان به سر میبرن و تحت حفاظت قوانین آلمان هستن و با عنایت به اینکه جرمی که در مورد ایشان اتفاق افتاده از جرائمی است که وجدان بشری رو صدمه میزنه، قابل رسیدگی در دادگاه آلمان هست، البته نه از بابت کیفری بلکه از بابت جبران خسارت. و آقای ابراهیمی، این که گفته شده شما از شما عذرخواهی صورت گرفته، این که گفته شده شما مجال این رو پیدا کردید که خارج از ایران خارج بشید، آیا اینها میتونه دست کم خیلی کوچیک به صورتی بسیار بخشی از در حقیقت اون اجحافی که به شما شده رو جبران بکنه از نظر شما؟ یعنی خارج شدن من از ایران اجحاف من رو جبران کنه؟ و اینی که پذیرفتند مسئولیت این قضیه رو که به شما ستم صورت گرفته. خب این به نظر شما هیچ چیزی رو جبران میکنه؟ فقط قبول کردن که آره یه ستمی کردیم، همین. اجازه بدید که من این از خانم عبادی بپرسم. ببخشید کردیم این کارو؟ نه. بعد آقای وزیر اطلاعاتی که میاد، من عذر میخوام این مطلب رو عرض کنم خدمتتون اگه اجازه بدید. خواهش میکنم، بفرمایید. وزیر اطلاعات گفتن که من 130 میلیون تومان خسارت گرفتم. وزیر اطلاعاتی که نمیدونه با این همه مدارک مالی که وجود داره من چقدر خسارت گرفتم، واقعا دیگه باید تا تاش خون که داره این به چی استناد میکنه حرف میزنه؟ وقتی نمیدونه من 215 میلیون تومان خسارت گرفتم نه 130 میلیون تومان، دیگه بقیش هم باید تا تاش خون که وقت ادعا میکنه من شکنجه نشدم، هیچ توهینی هم نشده. نه، همچی چیزی نیست. این حرفاشون ده حکایت این ضرب المثله که یکی میاد میگه حسن و حسین هر سه دختران مقاویه ان، یعنی هیچ چیز درست نیست. بله. این حرفا. خانم عبادی، از منظر حقوقی چه؟ بعضی از حکومت ها مسئولیت های قبول میکنند، به بعضی از شهروندان غرامت میپردازند، خیلی از کشورها اینطوریه. از بار مسئولیت چیزی رو کم میکنه این اقدام؟ بایستی بگویم که خسارتی که پرداخت شده اصولاً کافی نبوده، به این دلیل که آقای ابراهیمی ادعا میکنن که تحت فشار اون رضایت رو امضا کردن و این کاملا منطقیه، برای اینکه همه ما میدانیم رفتار مأمورین امنیتی و فشاری که روی افراد و خانواده ها میگذارن به چه صورته و در حقیقت ایشان تحت یک شرایط غیر عادی و تحت اضطرار و فشار رضایتشون رو در یک پرونده که ترک کردن اعلام کردن، اینکه اجازه خروج از کشور رو به ایشان داده شده در حقیقت یک چیز اصلا امتیاز نیست، چون همه بایستی بتوانند آزادانه وقتی که پرونده‌ای ندارند و تبرئه شدن بسی از کشور خارج بشود. اگر کسی این رو پای امتیاز میگذاره، اون وقت بایستی گفتش که دقیقا اشتباه میکنه و از مقامش داره سوء استفاده میکنه. بله.
آقای ابراهیمی، به نظر میاد کار خیلی داره بیخ پیدا میکنه به این معنا که موضوع داره بزرگتر و بزرگتر و بزرگتر میشه. تا پرسجو از وزیر در کمیسیون امنیت ملی مجلس کشیده و کمیسیون هم گویا راضی نشده. اگر شما بخواید خواسته ای رو مطرح بکنید، خواستتون مشخصا چیه؟ ببینید، من در درجه اول امیدوارم این اتفاق دیگه برای کسی نیفته. این واقعا امید منه. در درجه دوم امیدوارم که واقعا رسما بیان از همه، نه فقط من. ببینید، یه جون یک انسان گرفته شده. جمالی فشی هم مثل ما بوده، فقط اون بنده خدا وقتی گرفتار شده که خودش تنها بوده، هر بلایی خواستن سرش در آوردن، هیچ صدایی هم از کسی در نیامده. و الان من تازگی متوجه شدم یکی از اقوامش به من گفت که به خانواده‌اش فشار آوردن تمام سوشال مدیاشون رو ببندن که کسی با ایشون حرف نزنه، و به اضافه اینکه بیان خسارت‌های ما رو بشینن واقعا جبران کنن. من یه آدمی بودم که یه بیزنس چند میلیون دلاری داشتم. شما نمیتونید با 215 میلیون تومانی که حتی به اندازه اون 50,000 دلاری که از خانواده من گرفتید بگید من کجام، نمیشه. نمیتونید که خسارتهای منو جبران کنید. 26 ماه شما دارید تو مصاحبهشون اعلام کردن که بله، اینا به خاطر اینکه به کردستان رفت آمد داشتن شکهایی برانگیخته شده. نه، این دروغ محضه. منو برای اون نگرفتن، خودشون بهتر میدونن. البته به قول آقای شهریاری میگه من هنوز نفهمیدم تو رو برای چی گرفتن، ولی خود اون آقایون بهتر میدونن از کجا قضیه آب خورد، از اون قرارداد صدا و سیما. و مثلا مشتبه و مصطفی نوری مگه رفته بودن عراق که اومدید اینا رو گرفتید؟ متشکرم، خیلی ممنونم آقای ابراهیمی. باید یادآوری بکنم که مطالبی در اینجا گفته شد که اگر بخواید اطلاعات تکمیلی رو پیدا بکنید میتونید به گفتگوهای ما با مازیار ابراهیمی در برنامه به عبارت دیگر و همینطور گفتگوهای دیگه ما مراجعه بکنید. ممنونم از مازیار ابراهیمی و همینطور شیرین عبادی، حقوقدان و برنده جایزه صلح نوبل. ما